حالا که بهار آمده. به عزیزانت بگو که به اندازه تمام شکوفه های بهاری برایشان آرزوهای خوب داری. به مادرت بگو که تو برای من دوست داشتنی ترین آدم دنیا هستی و به پدرت بگو قهرمان زندگی من، به تو افتخار میکنم. به برادرت بگو دلم برایت تنگ شده. به خواهرت بگو عمیق ترین دلیل شادی من تو هستی. به محبوبت بگو دوستت دارم که یک لبخند تو بیابانی را دشت مجنون میکنه. به دوستانت بگو قدر تمام لحظه هایی که همراهم بوده اید و مرا درک کرده اید را میدانم. شما سرمایه های زندگی من هستید. و به فرزندانت بگو در این دنیا برایم عزیزترینید. ببخش تمام کسانی که تو را آزردند. شاید فردایی نباشد، پس همین امروز یکدیگر را دوست داشته باشیم. سال نو مبارک.